امارات متحده عربی در دوم دسامبر 2022 51مین سالگرد تأسیس خود را جشن می‌گیرد و از سال 1971 تا کنون طبق دیدگاه پدر ملت شیخ زاید در مدت زمان بسیار کوتاهی امارات متحده عربی خود را به خوبی نشان داده است، نه تنها در منطقه بلکه در بین کشورهای جهان نیز نقشی توسعه یافته و معتبر دارد. در ادامه سفر موفق و پیشرفت یافته در امارت شارجه، نمایشگاه بین المللی کتاب شارجه با توجه به ذوق علمی و ادبی حاکم فرهیخته شرح فرهنگی شارجه و عضو شورای عالی امارات متحده عربی شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی با موفقیت برگزار شد. شیخ سلطان علاوه بر این مکانهای جذاب بسیاری در سراسر این امارت برای برجسته کردن زیبایی‌های فرهنگی و ترویج فعالیت‌های تفریحی و گردشگری اضافه کردند که از جمله آنها میتوان به منطقه استراحت الصحاب، میراث تاریخی قلعه الزید و سایر سافاری‌های بزرگ اشاره کرد. پارک سافاری شارجه در سال 2022 نیز افتتاح شد. در 51مین سالروز ملی امارات متحده عربی دعا می‌کنیم خداوند لطف خود را به این دولت و حاکمیت عطا کند و آن را تا پایان جهان پایدار و زنده نگه دارد. آمین.